در حالی که بارداری میتونه یکی از زیباترین مراحل زندگی یک زن باشه، ممکنه گیج کننده هم باشه. به خصوص برای مادرایی که برای اولین بار باردار میشن. در نتیجه اشتباهات رایج زیادی وجود داره که مادرای باردار مرتکب میشن و مسلما خطراتی رو برای مادر ایجاد میکنه. در این ویدیو به این اشتباهات میپردازیم که مادران عزیز باید از اونا خودداری کنن. اولیش بلند کردن اجسام سنگینه. بلند کردن اجسام سنگین در دوران بارداری میتونه منجر به بروز مشکلاتی جدی مثل سقط جنین، داشتن وزن کم نوزاد موقع زایمان و حتی در اواخر بارداری باعث زایمان زودرس و مواردی مشابه اینا بشه. دومین مورد، نداشتن تغذیه مناسبه. تغذیه مناسب در بارداری بسیار مهمه. مادران باردار باید غذاهای سالم بخورن تا رشد جسمانی جنین و سلامت خودشون دچار اختلال نشه. رژیم غذایی مادران باید غنی از ویتامین‌ها و مواد مغذی باشه. البته نوشیدن آب هم به مقدار کافی توصیه میشه. سومین مورد، خوابیدن به پشته. با بزرگتر شدن جنین ممکنه خانم باردار در پیدا کردن وضعیت مناسب بدن برای خواب راحت دچار مشکل بشه. توصیه بعضی از پزشکان به زنان باردار اینه که از خوابیدن به پشت در دوران بارداری خودداری کنند. این وضعیت خوابیدن باعث فشار بر رگ‌ها میشه و با کاهش خونرسانی اکسیژن کمتری از طریق جفت به جنین میرسه. خوابیدن به پهلوی چپ فشار را از روی کبد و کلیه شما کم میکنه. همچنین در کاهش تورم دست‌ها و پاها هم مؤثره. مورد چهارم، نبستن کمربند ایمنیه. در این دوران بعضی از خانم‌ها از بستن کمربند ایمنی اتومبیل خودداری میکنن. ولی در نظر داشته باشید که در صورت بروز حادثه کمربند ایمنی برای جنین ایمن‌تره. البته کمربند ایمنی باید زیر شکمتون و بین پستان‌ها قرار بگیره و مطمئن بشید که کمربند صاف بسته شده. پنجمین مورد، لم دادن روی مبل به شکم یا به پشته. بدن مادر در طی دوران بارداری دچار تغییرات بسیار زیادی میشه که بیشتر اونا در اثر تغییرات هورمونیه. افزایش قابل توجه هورمون ریلکسین در این دوران باعث نرم شدن عضلات و رباط‌ها میشه، طوری که نمیتونن حمایت کافی از مفاصل رو به عمل بیارن. در نتیجه در این دوران شما باید بیشتر مراقب مفاصلتون باشین و بهترین وضعیت نشستن رو در بارداری یاد بگیرید. بعد نشستن در دوره بارداری میتونه باعث کمردرد، درد لگن، دشواری در راه رفتن، خوابیدن و موارد دیگه بشه. ششمین مورد، پوشیدن کفش پاشنه بلنده. کفش پاشنه بلند در طول دوران بارداری انتخاب مناسبی نیست. کفشایی که پاشنه‌های بلندتر از حد استاندارد دارن، خیلی راحت فشار زیادی به کمرتون وارد میکنن و میتونن دردهای ساده و قابل کنترل رو به دردهای حاد و مزمن تبدیل کنن. به جای پوشیدن کفش‌های پاشنه بلند، سراغ صندل‌های تخت با دست کم 2 تا 3 سانت پاشنه برید، یا کتونی یا کفش‌های ورزشی با پنجه کاملا آزاد و جادار با کفی مناسب و نرم بپوشید. مورد بعدی، استفاده بیش از حد از موبایل. توصیه میشه برای پیشگیری از بروز مشکلات در جنین موارد احتیاط رو رعایت کنید و استفاده از موبایل رو به حداقل برسونید. مثلا دستگاه رو در زمان خواب از خودتون دور نگه دارید. از اسپیکر بلندگوی تلفن بیشتر استفاده کنید و گوشی رو به گوشتون نچسبونید. در صورت امکان فقط به عنوان یک وسیله اضطراری ازش استفاده کنید. مورد هشتم، بی‌تحرکی و خوابیدن بیش از حده. گرچه در این دوران شما به استراحت نیاز دارید، ولی بی‌تحرکی و خواب زیاد هم خوب نیست. فعالیت بدنی بخشی از یک زندگی سالمه و نباید بعد از بارداری سبک زندگی سالم رو کنار بذارید. بنابراین برنامه خواب منظمی رو رعایت کنید. فعالیت بدنی منظم و متناسب با شرایط جسمیتون رو در نظر بگیرید. ورزش‌های سبکی مثل پیاده‌روی، شنا، یوگا و تنفس عمیق میتونن به حفظ سلامتی شما و تقویت عضلاتتون کمک کنن. تکنیک‌های مدیتیشن و آرامش برای کاهش استرس و اضطراب هم مفیدن. توجه داشته باشید که قبل از هر گونه فعالیت بدنی جدید با پزشکتون مشورت کنید. مورد نهم، مصرف خودسرانه داروها و مکمل‌ها در دوران بارداری. مصرف خودسرانه داروها و مکمل‌ها در دوران بارداری برای جنین خطرناکه و باید با نظر پزشک مصرف بشه. همین امر در مورد کرم‌های آکنه، لوازم آرایشی با بوی تند و قرار گرفتن در معرض مواد شیمیایی مضر مثل دود سیگار، بعضی از مواد شوینده مثل وایتکس هم صدق میکنه. بهتره در 3 ماهه اول بارداری که جنین در حال شکل گرفتن و آسیب پذیری بیشتری داره، برای جلوگیری از احتمال بروز هر مشکلی از رنگ کردن موها پرهیز کنید. مورد بعدی، رژیم غذایی بدون نمکه. نمک رو نباید به طور کامل از رژیم غذاییتون حذف کنید، چون مقدار مشخصی از نمک برای بدن لازمه. واقعیت اینه که در دوران بارداری مقدار مایع در بدن به طور طبیعی به دلیل سیستم گردش خون جدید رحم به حجم اضافی خون نیاز داره.
برای حفظ این حجم بدن شما به سدیم نیاز داره که بخشی از نمک خوراکیه. ولی قاعده کلی اینه که اعتدال در این مورد رعایت بشه. مورد بعدی سونا و حمام داغه. آب گرم یا داغ باعث کاهش فشار خون در مادر باردار میشه و افت فشار خون خطر غش کردن رو به همراه داره. به همین دلیل محیط‌های خیلی گرم مثل سونا و حمام داغ برای زنان باردار ممنوعه. به علاوه این که ممکنه که خطر زایمان زودرس رو در مادران افزایش بده. مورد آخر و 12 عصبانیت و استرس مادر. بر اساس تحقیقات وقتی خانم باردار عصبانیت و استرس رو تجربه میکنه در بدنش تغییرات بیولوژیک و فیزیولوژیک خاصی مثل افزایش فشار خون و ضربان قلب ایجاد میشه. همچنین سطح هورمون‌هایی مثل کورتیزول، اپینفرین و آدرنالین بالا میره. در نتیجه رگ‌های خونی منقبض میشن. این امر باعث کاهش رسیدن خون و اکسیژن به جنین میشه که ممکنه منجر به وزن کم نوزاد موقع تولد، زایمان زودرس و سایر عوارض بشه. بنابراین در این دوران شما نه تنها باید به سلامت جسمی خودتون توجه کنید، بلکه باید مراقب سلامت روحتون هم باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما اونو لایک کنید و اگر هنوز عضو کانال نیستین سابسکرایب رو فشار بدید. زنگوله رو هم فشار بدید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.